یا خدا یا خدا میره تو کره و گوجه. آخ چقدر جذاب بشه این لقمه. به به اینجا هم قهوه ترک و باقلوای ترکی داره. یه غرفه مخصوص تنقلات هم داره که رژیمی هم. قرارایی که میان اینجا اگه عاشق ترشیجات هم باشین خیلی خوبه. یا خدا آقا این چه نمیریزه. غرفه سوغات یزد هم اینجا داره. همه چی کلا تکمیله. اینجا جدیدترین پاتوق شبونه تهرانه که میتونی بیای. اینجا یه غرفه مخصوص عرقیجات گیاهی هم دارن. اینو میذارم به سلامتی خودتون. آخ تو اندرزگوی غرب تهران تا حالا لقمه کباب خوردی؟ تو این محیط یه محیط خانوادگی و دوستانه واسه شبایته. برگرای آتیشی تو اندرزگوی غرب تهران. حالا میخوام از اول این مجموعه خیلی باحال رو بهتون معرفی کنم. این اولین غرفه فلافل و بندش شبا خیلی میشم. اینم غرفه دومش لقمه پیچ که از این لقمه‌های خفن بهتون میدن. به به اینجا رو نگاه کن. به به آتش بازی رو نگاه کن. بریم واسه ساندویچ بمب هیلا. اینم غرفه عاشقان ترشیجات آلو جنگلی و کلی لواشک‌های مختلف که مواد نگهدارنده که نداره. رنگ فرش مواد نگهدارنده هیچی نداره. کلی هم تنوع لواشک هم فکر کنم یه 10-12 تایی هست. اینم که دونر گوشت و مرغ غرفه ششم اینجا فکر کنم. غرفه دونرشون لذیذ و خوشمزه. اینم غرفه سلطان لقمه که لقمه‌های درجه یک میده میکس خالی مثلا یه سیخ جوجه کوبیده. اینم لقمه ما که داره آماده میشه. آقا اینم لقمه ما، اینم لقمه میکسشونه که قیمت این 80 تومنه. اینم غرفه سلطان لقمه تو کره و گوجه. آخ چقدر جذاب بشه این لقمه. خب بعد اینجا خب اینجا هم دیگه میره واسه آماده سازی و نون تافتون. آخ این صحنه رو نگاه کن، نمیشه از این گذشت. این پیاز جعفریش، سوهان تازه هم آماده میکنن. به این سوهان گزه درسته؟ سوهان گزه. یه لایه سوهان یه لایه گز. چه زود بدبخش سوهان. گز میریزیم. اوه اینم گزش. معلومه آقا کارتو دوست داری ها. اینم پودر پسته. اوه اومدیم و تو هر جعبه هم که بخواین سوهانه که تازه اینجا آماده شده رو واسهتون بسته بندی می‌کنم و میذارم. برگرای آتیشی تو اندرزگوی غرب تهران. کلی هم برگر دارن، قیمتاش هم خیلی خوبه. 60 تومن شروع میشه، 70 تومن 120 تا 85 قیمتاش خیلی خوبه. بچه‌ها اینجا رو همون تیمی که سی تیر باز کرده اینجا رو تأسیس کردن که کارشون خیلی درسته. بعد نکته خوب این که تو طرح نیست. بعد جوپاک زیاده، مثلا سی تی تو طرح یه مقدار جوپاک سخت پیدا میشه ولی اینجا اون مشکلاتو نداره. معروفه به اندرزگوی غرب تهران که جای نشستن هم خیلی زیاد و خوب داره. هم محیط خانوادگی هم واسه قراراتون خیلی باحاله. خب اینجا تست هم میدن دونه رو. به اینم که بلال تنوریمون یه خورده نزدیکتر بگیریم. کره است یا روغن؟ کره 30 سال بالا میشه. وای یه مزه ترش و ملس باید داشته باشه دیگه. خیلی اگه گلابگیری سیتی رو که رفتم یادتون باشه، اینجا غرفه مریم بانویی که انواع عرقیجات گیاهی رو دارن، انواع شربت ها هم دارن. هم قیمتشون خوبه، همین که کار خودشونه، کیفیتشون تضمین شده است دیگه. کار تست هم میتونین اینجا بگیرین و همینجا اول میل کنین بعد انتخاب کنین. آقا اینا پفک هندی نیست، اینا غلات حجمی شده است، رژیمی هم هست، یعنی بدون روغن ترد و خوشمزه است، رنگی هم هست، واقعا میچسبه. اینم معجونی اندرزگوی غرب تهران. بله. خب یا خدا آقا این چه نمیریزه. تبدیل میشه به این نریزه فکر کنم. وقتی به من میگین مستر اندرزگو میارم تو اندرزگوی غرب ویتامینم بزنیم خیلی میچسبه. خودتون میدین برای چی دیگه. اینم هات داگ که میره توی چیپس. با اینو دیگه واقعا هیچ جا من ندیده بودم. اینم خردله. یه حواس سوخاری هم شدید. یه غرفه مخصوص سوخاری داره که پاچینی و قاش سوخاری و سیب زمینی و فیل استریپس و هر چی که سوخاری فکرشو بکنین داره. در کل هر غرفه تمرکز روی یه غذا داره که هم قیمتش خیلی خوبه هم کیفیتش. گفتم چون همون تیم سی تیره تجربهشون تو این قضیه خیلی زیاده. هم چیز جدید یا توپک سیب زمینی نیست، توپک مرغ پنیریه. خیلی جدید و خوشمزه هم هست، مرغ و پنیر. اینم غرفه اسنک که انواع اسنک ها رو اینجا دارن، مخصوص بشکه، روست بیف و چیکن و کلی اسنک های
خیلی خوش اومدین. قربونت آقا. این چیه دقیقا مخلفاته؟ نه که مخصوصمونه که شامل ژامبون گوشت، پنیر پیتزا و فلفل دلمه. خوبیش اینه که هر غرفه تمرکز روی یه غذا داره. مثلا اینجا دل و جگر و خوراک رو به اینجا نگاه کن. یقاش دیگه کبابا خیلی تکمیل اینجا. گفتم جای نشستن و ایناش هم که فوق‌العاده از پشت من می‌بینید. خب اینجا هم که غرفه سوغات یزد، هر چی فکرشو بکنین داره. اینا معجون ارده شکلاتی و شیری. اینم معجون نباتیشونه. بعد این نبات‌ها رو من خودم اولین بار می‌بینم. این یه آتیش است، این دو آتیش است. این چقدر هم گنده است. حاجی بادوم و قند قروت هم اینجا داره. وای اینجا به یاد قدیم هم میتونید فالوده شیرازی بزنید. اینجا نگاه چقدر میچسبه. این فالوده توی اندرزگوی غربم کم پیدا میشه. حالا خواستی برین اینجا تو هر مپی بزنی مثل بلد و نشان گذر اجتماعی قشنگ میاره آدرس رو تو مپ واسهتون. حالا آدرس کلامی هم بخوام بگم انتهای یادگار امام بین استاد معین و سیمتری جی. خلاصی که گفتم جا پارک و زیاد داره، تو طرح هم نیست، خیلی خوبه.